پیرزن روی تخت کهنش افتاده بود. نفسهاش سنگین شده بود و هر بار که سعی میکرد سرش رو از بالش بلند کنه درد امونشو میبرید. پاهاشو دراز کرد اما انگار همه چیز در بدنش ناله میزد. ناله‌ای کوتاه و بیرمق از میان لبه‌های خشکیدش بیرون اومد. بالش از زیر سرش سر خورده بود و حالا نمیتونست اونو جا به جا کنه. نفسش تنگتر شده بود. با چشمانی خسته و نیمه باز به در اتاق خیره شد. منتظر بود، منتظر پسرش. صدای کشیدن کفش ها روی زمین از پشت در شنیده میشد. پیرزن که صدای پای پسرش رو خوب میشناخت چشم به در دوخت. پسرش که جوانی ناخلف و سر به هوا بود وارد اتاق شد. سلامی کوتاه و بیرمق کرد. پیرزن با همون حال ناخوش جواب سلامش رو داد. پسر کنار تخت مادر نشست، زیر بغل او رو گرفت و آرام او رو بلند کرد تا کمی بنشینه. پیرزن نفس تازه‌ای کشید، انگار برای لحظه‌ای کوتاه از دردهاش رها شده بود. پسر که میخواست بلند بشه دست مادر روی دستش قرار گرفت. پیرزن آرام و با صدایی لرزان گفت: صبر کن پسرم، کجا میخوای بری؟ پسر با لحنی بیخیال جواب داد: میرم یه کاسه آب بیارم که داروهاتو بخوری. پیرزن آهی کشید و گفت: آب به درد من نمیخوره. حال من خیلی بدتر از اونیه که دارو بتونه کاری کنه. پسر که حالا کمی روی زمین زانو زده بود به صورت مادرش نگاه کرد. پیرزن با نگاهی خیره به سقف گفت: پسرم، من همه چیو در مورد تو میدونم. پسر با خونسردی شونه هاشو بالا انداخت و گفت: چه چیزی رو میدونی؟ پیرزن نگاهی عمیق به او انداخت و گفت: میدونم که راهت درست نیست. زنهای همسایه که به عیادت هم اومدن گفتن که تو با سرقت و زورگیری از آدمهای ضعیف پول در میاری. پسر سرش رو پایین انداخت و چیزی نگفت، انگار حرفی برای دفاع نداشت. سکوتی سنگین بینشون حاکم شد. پیرزن دوباره نفس بلندی کشید و گفت: از وقتی که این حرفا رو شنیدم حالم خیلی بدتر شده. دلم میخواد که سر عقل بیایی و از این کارات دست برداری. تو که میدونی این راه آخر و عاقبت نداره. پسر با حالتی بی تفاوت به مادرش نگاه کرد و گفت: شاید روزی از این کارا دست بکشم، شاید توبه کنم، اما نه امروز نه فردا. پیرزن که انگار از این جواب ناامید شده بود به سختی نفس میکشید. گلوش خشک شده بود و انگار چیزی در گلوش گیر کرده بود. مزه تلخی در دهانش پیچیده بود.
هیچ کلمه‌ای نمیتونست این تلخی رو از بین ببره. چشمهاش به نقطه‌ای از سقف خیره موند. در دلش با خودش گفت آیا امیدی هست که این پسر سر عقل بیاد؟ نه، من که دیگه زیاد زنده نمیمونم تا اون روزا رو ببینم. سکوت اتاق رو فرا گرفت. پسر که هنوز کنار تخت نشسته بود نگاهش رو از مادر دزدید. پیرزن در اون لحظات فقط به این فکر میکرد که آیا آخرین نفسهاش رو با حسرت و نگرانی از آینده پسرش سپری خواهد کرد. پیرزن روی تخت کهنش دراز کشیده بود. نفسهاش سنگین و نامنظم شده بود. مرگ رو در نزدیکی خودش حس می کرد، اما هنوز حرفی برای گفتن داشت. پسرش که کنارش ایستاده بود پرسید برم؟ اما مادر با صدایی لرزان و بریده پاسخ داد نه، قبل از رفتن یه قول به من بده. پسر با تعجب گفت چه قولی؟ پیرزن که میدونست زمان زیادی براش باقی نمونده آرام و شمرده گفت قول مردونه بده که برای کفن من از یک مال حلال استفاده کنی. پسر از این درخواست جا خورد. برای لحظه ای مات و مبهوت به مادرش نگاه کرد و پرسید مال حلال؟ پیرزن با همان صدای لرزان گفت بله، فقط از مال حلال. یه تیکه پارچه سفید تهیه کن تا کفن من بشه. پسر سرپا ایستاد، اما انگار پاهاش توان حرکت نداشت. در ذهنش آشوبی به پا شده بود. چطور باید کفنی حلال برای مادر فراهم کنه در حالی که تمام زندگیش از راه حروم گذشته بود؟ مادر که دیگه توان نشستن نداشت آرام خودش رو به پایین تخت سر داد و دراز کشید. وقتی کمی بهتر تونست نفس بکشه ادامه داد پسرم، اگر کفن من از راه حروم باشه روح من آزرده میشه. پسر دستی به سبیلش کشید و با لحنی جدی گفت باشه، من این کارو میکنم. پیرزن که هنوز نگران بود با تردید پرسید قول میدی پسرم؟ پسر با جدیت پاسخ داد آره، قول میدم. پیرزن با خیالی نیمه آرام پلک‌هاشو بست. پسر نگاهی به مادر انداخت و بی صدا از اتاق بیرون رفت. او به آرامی از خانه خارج شد و به سمت خرابه‌ای نزدیک شهر رفت. در خرابه پنهان شد، به دیوار تکیه داد و منتظر موند. اما این بار قصدش دزدی یا زورگیری نبود. او تصمیم گرفته بود از کسی با زبان خوش کمک بگیره. میخواست پولی که برای کفن مادرش تهیه میکنه حلال باشه. چند ساعت گذشت. در همون زمان مردی پارچه فروش
از دور به سمت شهر می اومد. او کوله باری از پارچه ها رو روی دوش خود گذاشته بود و آرام آرام قدم بر می داشت. پسر ناخلف که او رو دید از پشت دیوار خرابه بیرون پرید و راه رو بر او بست. پارچه فروش که از ترس پاهاش می لرزید با لکنت گفت تو کی هستی؟ چی میخوای؟ پسر با لبخندی عجیب گفت داخل کوله بارت چی داری؟ پارچه فروش که هنوز وحشت زده بود گفت من پارچه فروشم. این کوله بار پر از پارچه هاییه که برای فروش به شهر میبرم. پسر ناخلف که از شنیدن این حرف خوشحال شده بود با خوشحالی بشکنی زد و گفت به به، نه چک زدم نه چونه، پارچه اومد به خونه. پارچه فروش که چیزی از حرفهای او نمیفهمید کوله بار رو روی زمین گذاشت و با پشت دست عرق پیشونیشو پاک کرد. با حیرت گفت من نمیفهمم تو چی میگی؟ پسر ناخلف قهقهی زد و گفت خسته ای، بهتر کمی بارتو سبک کنی. پارچه فروش هنوز متوجه منظور او نشده بود، اما پسر تصمیم گرفته بود این بار به جای زورگیری یا دزدی با زبان خوش و رضایت کامل از این مرد کمک بگیره. در ذهنش تنها یک فکر بود، کفنی حلال برای مادرش فراهم کنه، حتی اگر این کار براش سخت ترین کار دنیا باشه. پسر ناخلف با چشمانی تیز و حرکاتی سریع دست به کوله بار پارچه فروش برد. مرد که هنوز ترسیده و گیج بود نگاهی به او انداخت و با لحنی آمیخته به تردید گفت تو میخوای پارچه بخری؟ چه پارچه ای میخوای؟ پسر ناخلف قهقهی زد و گفت من پارچه خریداری کنم؟ مرد که حالا بیشتر سردرگم شده بود پرسید پس چی میخوای؟ پسر با خنده‌ای بلندتر گفت یه پارچه حلال، میفهمی؟ یه پارچه حلال برای کفن مادرم میخوام، اما پول ندارم. پارچه فروش که از شنیدن این حرف شوکه شده بود چیزی نگفت. پسر ناخلف بی معطلی گره کوله بار او را باز کرد. پارچه ها تا خورده و مرتب درون کوله بار چیده شده بودند. پسر یکی یکی اونها را بیرون کشید و روی زمین میانداخت، انگار دنبال یه چیزی میگشت. بالاخره دستش به پارچه‌ای سفید رنگ رسید. چشمهاش از شادی برقی زد، پارچه رو برداشت و برانداز کرد. با لحنی رضایت بخش گفت همین خوبه. پارچه فروش که هنوز شوکه بود گفت پسر جان، چون این پارچه رو برای کفن مادرت میخوای به همون قیمتی که خریدم بهت میفروشم. پسر ناخلف دوباره خنده‌ای کرد و گفت مگه نشنیدی؟ میگم پول ندارم که این پارچه رو بخرم. مرد با تعجب پرسید پس میخوای این پارچه رو از من مجانی بگیری؟ پسر با خونسردی جواب داد آره، اما با رضایت کامل تو. پارچه فروش که از این حرف خیلی عصبانی شده بود با لحن تندی گفت من پارچه مجانی به کسی نمیدم.
پسر ناخلف که دیگه حوصله بحث کردن نداشت، مشت محکمی به گونه پارچه فروش کوبید و گفت بیا اینم پول پارچه. مرد بیچاره با صدای بلند ناله کرد، اما قبل از اینکه بتونه چیز دیگه‌ای بگه یه مشت محکم به گونه دیگرش فرود اومد. خون از بینیش جاری شد و صورتش کبود. حالا دیگه ترسیده بود. میدونست که اگر بیشتر مقاومت کنه حتما کتک بیشتری میخوره. با صدایی لرزان و بغض کرده گفت باشه پارچه رو ببر، پارچه برای تو، پول نمیخوام. پسر ناخلف که از این حرف خیلی خوشحال شده بود قهقهه‌ای زد و گفت نه این کافی نیست، باید بگی این پارچه حلاله. پارچه فروش که به شدت ترسیده بود با صدای ضعیف گفت حلاله. پسر ناخلف دستش رو بالا برد و تهدید کرد بلندتر بگو. مرد که حالا دیگه از ترس جونش لرزه به تن داشت فریاد زد حلاله حلاله. پسر با لبخندی شیطانی گفت خب حالا کوله بارتو جمع کن و برو پی کارت. پارچه فروش که زیر لب ناله و نفرین می کرد پارچه هاش رو از روی زمین جمع کرد و به راه افتاد. پسر ناخلف پارچه رو زیر بغل زد و با عجله به سمت خانه رفت. وقتی به خانه رسید پارچه رو جلوی مادرش گذاشت. پیرزن که از همه چیز بیخبر بود با دیدن پارچه نیمخیز شد و با لبخندی ضعیف گفت پسرم از اینکه به فکر مادر پیرت بودی خیلی خوشحالم، اما برای اینکه با اطمینان خاطر چشم‌هامو روی هم بذارم و بمیرم میخوام از زبون خودت بشنوم که این پارچه حلاله. پسر ناخلف خندید و گفت خیالت راحت باشه مادر، این پارچه حلاله. مادر که سینش از درد سنگین شده بود چند لحظه‌ای سکوت کرد، سپس با صدایی لرزان پرسید قیمت این پارچه چقدر شد؟ پسر با بیخیالی گفت هیچی، من هیچ پولی بابتش ندادم. پیرزن یک لحظه خشکش زد، چشمانش گرد شد و با صدایی لرزان و نگران گفت پول ندادی؟ پس چطور میگی که این پارچه حلاله؟ پسر ناخلف با خنده‌ای بلند جواب داد مادر جان، صاحب پارچه رو انقدر کتک زدم که فریاد حلال حلالش به آسمون رسید، خیالت راحت باشه. طفلی پیرزن بیچاره با شنیدن این حرف دستش رو روی قلبش گذاشت و آهی کشید. انگار سنگینی غمی بزرگتر از قبل روی سینش افتاده بود. سرش به یک باره سنگین شد و روی بالش افتاد.